پرهیزکاران صاحبان فضیلتند در این جهان. آفریدگار در اندیشه آنان بزرگ است، پس هرچه جز اوست در دیده آنان خرد می نماید. قاضی از جمله کسانی بود که اگر بخواهیم مثل قاضی رو پیدا بکنیم، عالمی از نو بباید ساخت و از نو آدم. کسی که بسیاری از اعاظم علما و سالکان طریق الهی شاگردش بودند. من نمیدونم این مرحوم آقای قاضی چه تأثیری در این شاگردا داشته که اینا متعبد بودن به تمام زوایای واجبات و مستحبات و شریعت. هر کسی الان در زمانه ما به یک نحوی از اون معنویتی که ما بهش اشاره کردیم برخوردار هست و منشأ اثری در این جریانات بوده، به یک نحوی از آقای قاضی استفاده شده، با واسطه یا بی واسطه. افسوس که در زمان ما جای قاضی و مرحوم قاضی ها خالی است. رفتم حرم حضرت ابوالفضل، اذن دخول خواندم، زیارت آقا را هم خواندم، نماز حضرت را هم خواندم. حالا مغرب است، میخواهم مشغول نماز مغرب شوم. تا تکبیرة الاحرام گفتم دیدم وضع از طرف حضرت ابوالفضل به تمام معنی عوض شد. آنچنان وضع عوض شد که هرگز نه مخیله بنده این قدرت را داشت و نه به ذهنم عبور کرده بود. بالجمله آن رندی که از خدا خواسته بودم نصیبم شد. مرحوم آیت‌الله نجابت هم فرمودند در خلاصه فرمایششون اینه: در سلسله اولیاء الهی از صدر اسلام تا به امروز افراد انگشت شماری بودند که تمام مراحل سیر رو تمام کردند و سیرشون رو کامل کردند. از اون جمله افراد انگشت شمار در تاریخ اسلام 14 قرن، یکیش مرحوم آیت‌الله قاضی بودند. مرحوم آیت‌الله نجابت می‌فرمودند سیرشان اصلا تمام شد. و ما که مدرسه هندی بودیم، یک نفر از اهل عرفان بود، معروف مرزا سید علی قاضی، خدا رحمتش کنه. اینا آیون اعلام میان پیشین نماز میخوندن، نماز جماعت، مثل آقای حکیم، مثل آقای گلپایگانی.
خدا رحمتش کنه، مثل شیخ علی قمی از مقدسین، از ابرار، اینا میان پیش این نماز با این نماز جماعت میخوندن. آقای طباطبایی هیچ وقت تعریف گزافی نمی کرد. واقعا طباطبایی اینجور بود. از اون جمله است سید اجل، آیت حق و نادره دهر، عالم عابد، فقیه محدث، شاعر مفلق، مفلق یعنی زبان آور، سید العلماء الربانیین، مرحوم حاج میرزا علی قاضی طباطبایی تبریزی که در معارف الهیه و فقه و حدیث و اخلاق استاد این ناچیز می باشد. این سخن مرحوم علامه طباطبایی است در مورد مرحوم آقای قاضی. تو شهر قدیم منزلش نزدیک منزل پدر ما بود. ما دیگه آقای قاضی رو زیاد می‌دیدیم تو کوچه. غالبا خدا بیامرزتش چون هوا گرم غالبا اونجا، غالبا قباش باز بود و ارشد حضور بود که عصا دستش بود و یه عمامه کوچولویی سرش بود و با خب ما سلام میکردیم و اظهار محبت میکردیم اینها. و بله، ظاهر انبیا و اولیا و اهل معرفت همینه، یأکل الطعام و یمشی فی الاسواق. راه میرن این یک فرد عادی بابا صحبت میکنن، اما اون غیب، اون سر چی هست، اون مقام علمی و فهم توحیدی این بزرگواران کجاست، با خبر نداریم. اولیاء خدا همواره و همیشه در پوشش ها و مستور و مخفی بودن. خودشون هم سعی بر این معنا داشتن که از خودشون در خارج هیچ مطلبی را نمودار و آشکار نکنند. قابل درک هم نیست. اینها مطالب غیب، مطالب عوالم غیب، علم حضوری میخواد که اون هم دست ما کوتاه و خرما بر نخیل. ولذا هستش که احیانا به مناسبتی یه جرقه زده می شود و آن ولی شناخته می شود. یه حاج جوادی بود سمکری در نجف. ما هر وقت سماور آقا سلاخ میشد میبردیم پیش اون لحیم میکرد. اتفاقا حاج جواد سمکری رفت برای سمکری یعنی حلبی ساز. بله. رفت به مشهد. در مشهد گذرنامش را گم کرد. نمیتوانست برگرد. مراجعه میکرد به اداره گذرنامه شهربانی، اونها نمیپذیرفتن، میگفتن که نه، تا گذرنامه نیاری ما برای تو مثلا خروجی و روادید داده نمیشه. میگه من خیلی مغموم و آمدم در صحن مطهر و نشستم و فلان، فکر میکردم که چیکار بکنم خدایا این حالا گذرنامه من نگرفتن. در صحن مطهر آقا امام رضا سلام الله علیه مرحوم آقای علی آقای قاضی را زیارت میکنه، ملاقات میکنه. میبینه خب ایشون در نجف دیده بوده، تا اندازه امشب سلام علیکم آشناده. میاد خدمتشون سلام عرض و احوال میفرمان که چی مضطرب هستی، ناراحتی؟ میگه آقا من گرفتار همچین وضعیتی شدم و اینها به من پاسخ نمیدن. ایشون فرمودن که نه، برو امروز اداره گذرنامه، برو پلو فلان شخص، اونجا بگو برای تو کارت انجام میده. این آقام رفته بود اونجا، رفته بود پلو فلان شخص، مشکلش گفته اون فوراً براش حالا یه برگ عبور، یه چیز مجوز خلاصه درست کرده بود که این آقا برگرد. بعد از آنی که برگشتم به عراق، خیلی ها اعتراض میکردن که بابا حاج میرزا علی قاضی اینجاست، مشهد چیکار میکنه؟ خب برگشته بود نجف، خدمت ایشان رسیده بود، حالا در کوچه بازار یا در منزل. ایشان فرمودن که اشتباه کردی، من نبودم، من اصلا نجف بودم، همه میدانن.
این قصه به وسیله همین آقا صدا کرد. وقتی صدا کرد کم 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 مردم اجمالاً گرایش پیدا کردند و عرض کنم که به تدریج ایشون علم شد. با این که مرحوم های طباطبایی رضوان الله علیه خیلی آروم بود و در واقع بر عواطف خودش مسلط بود، واقعا وقتی نام مرحوم های قاضی می اومد کاملا آدم احساس می کرد که یک دگرگونی در ایشون پدید میاد. یکی از اساطیری بوده که تشنگان معارف وقتی که به ایشون میرسیدن واقعا سیراب میشدن. اون روح بلند اون چنون در ایشون تأثیر گذاشته بود که در سخن گفتن، در حرکات، در سکنات، در وجنات مرحوم های طباطبایی یه اثری شما بعد از سالها آدم میدید. و در حقیقت گمشدگان وادی طلب، گمگشتگان وادی طلب، طلب خود را، مقصد خود را با دیدن این گونه افراد میافتن. من در قم که بودم اسمشون شنیده بودم و رفتیم نجف، مشرف شدیم به نجف، اونجا به عشق ایشان یعنی در ذهنم بود دیگه، رفتیم نجف. اصلا این رو میگویند که مرحوم های قاضی مثل به قول حافظ ولی سیمرغ میباید شکارم، این سیمرغ شکار میکرده، میومده طلبه هایی که وارد می شدن در نجف یک نگاهی می کرده و می دیده که کدوم اینها استعداد ویژه‌ای دارن، هم هوش بالایی دارن، هم یه سلامت فکری دارن، سلامت دارن، میرفت سراغ اینها. چون به نجف اشرف به قصد ادامه تحصیل مشرف شدم، از وضع نجف بی اطلاع بودم، نمیدانستم کجا بروم و چه کنم. روزی کسی در خانه را زد، در را باز کردم، دیدم یکی از علمای بزرگ اسلام است. سلام کرد و داخل منزل شد. چهرهش بسیار جذاب و نورانی بود. در ضمن فرمود کسی که به قصد تحصیل به نجف می آید خوب است علاوه بر تحصیل به فکر تهذیب و تکمیل نفس خویش نیز باشد و از نفس خود غافل نماند. دست روی شانم من گفت که پسر اگر دنیا میخوایی نماز شب بخون، اگر آخرت هم میخوایی نماز شب بخون. میگه من اونجا علاقه پیدا کردم به این سید. ولی کسانی را که اینها به شاگردی میپذیرفتن و قبول میکردن با اون دید باطنی که داشتن واقعا به اعماق روح اینها می نگریستن و افرادی رو انتخاب میکردن که واقعا شایسته باشن. اگر اهلیت نداشته باشه اصلا آقا انتخاب نمیکنه، بی دعوت میره، بی دعوت هم میره بیرون. شاگردانش خودش میگه شما اینجا برو دیگه نیا، چون قابلیت نداشت. چون میفهمه این قابلیت داره یا قابلیت نداره. من دیدم که در تاریخ آلای قاضی حتی پیغام برای بعضی هم میفرستاده، چه به فلان کس بگیم بیاد جلسه، ما از دور میفهمیده، متوجه میشده که باید بیاد. این مراتب اولیاست، اینا برای کس نمیگن، همه کس، برای اشخاص قابلیت دارن این حرف تحمل کنن، چون اینا اسرار خفیه بهشون میگن، به همه کس تلقین نمیکنن.
حتی ما جوون بودیم میرفتیم اینجا میشینیم ساکت میشدن، حرف نمیزدن. حتی من گفتم به خدا رحمت کنه آقای قاضی، گفتم آقا شما حد بزن شما استفاده میکنه، خدا العلم من افواه الرجال. گفت نه هنوز شما بچه هستی. بنده اول مجلسی که مفصل محضر آقای قاضی رسیدم، ایشان خیلی گرم گرفتند و آقایی فرمودند و ما هم خوش بودیم. در اثر التفات زیاد ایشان زبانمان باز شد، گفتیم آقا این وضعی که اهل معرفت دارند به خیال است یا به حقیقت است؟ رضوان خدا بر ایشان چشمهایش را درشت کرد و فرمود دیگر این سخن را مگو. اینها همه عاقل هستند، عمرشان را برای خیالی که هیچ ارزش ندارد تلف می کنند. ارزش خیال به اندازه خود خیال است، یعنی توحید خیالی ارزش ندارد. تا شخص یگانگی پروردگار عالم را به صرف وجود حقیقی نشناسد، ارزش فوق‌العاده‌ای ندارد. ایشون شاگردانشون رو گفته بودن که اول بایستی تو فقه و اصول ملا بشید، بعد بیاید دنبال این مسائل. نسبت به اون کسانی که در حوزه و اهل علم بودن این تأکید را به شدت داشتن که شما باید درستون رو بخوانید و به درس ادامه بدید تا به حد اجتهاد برسید. این را تأکید داشتن. ببینید عارفی که مجتهد نباشد اولا میگن النادر کالمعدوم. نادر یه چیزای اتفاق میفته، یه آدمایی هستن یه نبوغایی دارن، یه چیزایی، یه بحث جداییه. این اولا. ثانیاً اونا که عارف میشن مجتهد میشن، اونا و مجتهد نیستن، اونا دور خودشون رو روشن میکنن، برای خودشون خوبن. اونا معلوم نیست بتونن صلاحیت دستگیری داشته باشن. ولی به طور مطلق اگر بخوام این رو بگیم که مرحوم آقای قاضی تا کسی مجتهد نبود این رو به شاگردی نمیپذیرفت، این رو من فکر میکنم نفس خود این عده‌ای که از شاگردان ایشون بودن، البته عده‌ایشون که مجتهد هستن الان و اون زمان هم مجتهد بودن قطعا، اما بعضی از شاگردان ایشون داشته که مجتهد نبودن. بعید میدونم این شرط اجتهاد رو ایشون برای همه شاگردان پیشنهاد بکنن. تا شما انقدر ریشه دار نباشید در احکام، چه بسا یه جاهایی فریب میخورید، در مسائل معنوی میلغزید. اما اینا که مجتهد نبودن ادعای دستگیری بله یا ساختن ادعی رو خیلی نداشتن، مگر بعض نفوس مستعدی را تذکر میدادن، یه بارقه در وجودشون به وجود می آوردن. نه اینکه مثل آقای قاضی، مثل آقای بهاری بیان ادعی رو واقعا راه بندازن. مرحوم آقای قاضی اینها رو فقیه، متعبد، آدمی که اهل ولایت. من با مرحوم آقای طباطبایی بارها از خیابون خسروی همراهشون می اومدم، غروب ها می اومدن پشت سر مرحوم آقای میلانی نماز می خوندن و بعدم می رفتن حرم زیارت. مرحوم آقای طباطبایی وقتی به این در صحن در بیرونی می رسیدن، اون چنون این در رو می بوسیدن، با تمام وجودش رعشه هم داشتن، همینجور این لبها رو می گذاشتن و می بوسیدن. گاهی گفته می شد حاج آقا یه دعای چیزی می فرمود از حضرت، برید از حضرت بخواید، هرچی هست اونجاست. مرحوم قاضی راستی عجیب مردی بود و با هر یک از شاگردها به مقتضای استعداد و حالات او رفتار میکرد. اشخاص هم مختلف بودند. بعضی از حیث رشد زودتر رشد پیدا میکردند و بعضی اینطور نبودند و رشدشان به تأخیر می‌افتاد. این قدرت استاده
که استعداد شاگرد رو بشناسه و به هر کدام تو یک زمینه توصیه بکنه. این مثل فلسفه نیست که یا مثل فقه نیست که یه درسی بدی همه یه چیز یاد بگیرن. یعنی یک کسی ممکنه که همه شاگردان شما نگاه کنید فقیهن، چون این خودش فقیهه و غیر از فقه هم کار دیگری نکرده است و توی فقه کار کرده، یه تعداد شاگرد تربیت کرده. ولی مرحوم آیت الله قاضی تو همه زمینه ها ببینید که تأثیر کردن، اثر گذاشتن و سعی می‌کردن که اگر کسی خوش استعداد باشه هر دو بعد و هر دو بال رو داشته باشه. اون کسی که مثل آصد هاشم حداد فلسفه به این معنی نخونده بوده، اون به صورت دیگر بوده و کسانی که فقط فقیه بودند اونها هم به گونه دیگری باشون برخورد میشد. مثلا مرحوم آیت الله خویی، خب خدمت ایشون میرسیدن و ایشون میدونستن که بالاخره آیت الله خویی مرجع تقلید خواهند شد. این شاگردشون استعداد فقهی دارن، علامه طباطبایی استعداد فلسفی دارن و ایشون میتونه همه اینها رو کنترل کند و هر کدام را مطابق ذوق و استعداد خودش پرورش بدهد. لذا شاگردان همه با همدیگه فرق داشتن. بعضی ممکنه که استعداد فلسفیشون قوی باشه، بعضی ممکنه که نه استعداد اخلاقیشون قوی تر باشه، بعضی که نه اصلا مستعد این هستن که به مقام ولایت برسن و عرفان رو به طور مطلق درک بکنن. آقای قاضی هم سعی دارن ضمن این که به هر کدام از اونها حد اقلها رو بدن ولی هر کدام رو هم مطابق استعدادشون پرورش بدن. من یادم هست شب عید قدیری رفته بودیم در خوی، بعد شنیدیم که از شاگردان مرحوم قاضی عاشقکر مرندی است. روز عید قدیر بود که به اتفاق یکی از دوستانمون آقای موسوی رفتیم که ایشون رو زیارت بکنیم. همونجور که رو تخت خوابیده بودن و دستگاه اکسیژن هم وصل بود به ایشون، من یادم هست که نام مرحوم آقای قاضی رو بردم، گفتم شما شاگرد ایشون ظاهرم بودید. و تا نام مبارکیشون برده شد، آقای مرندی فرمودن به فرزندشون که مثلا منو حرکت بدید دیگه نخوابم، حالت خواب نداشته باشم. و فرمودن اسم آقای قاضی رو آوردید. مرد عجیبی بود آقای قاضی. بعد یادم یه شعر از حافظ خوندن که شاید مصرع اولش یادم نیست، ولی مضمونش این بود که قاضی از جمله کسانی بود که اگر بخواهیم مثل قاضی رو پیدا بکنیم عالمی از نو بباید ساخت و از نو آدمی. اصلا گفت نمی گنجه در این قالب های این افرادی که ما امروز داریم میبینیم. آقای قاضی یه چیز دیگه بود. اما مرحوم آیت الله قاضی برای ما میتونن نشون بدن که یک فقیه بزرگ، یک مجتهد مسلم در اوج اجتهادش این مسائل معنوی رو هم دارد و اصلا معنویت رو از دین نمیشه جدا کرد. رضوان خدا بر مرحوم آقای قاضی. بنده مشرف شدم خدمت ایشان، فرمودند هر حقی که هر کس بر گردن تو دارد باید ادا کنی، تا ادا نکنی باب روحانیت، باب قرب، باب معرفت باز شدنی نیست. چون حق خود خداست. این حق تشریعی جلوه همون حق تکوینیه. هر جا شما حق رو نادیده گرفتید، پا روی حق گذاشتید، نستجیر بالله، یعنی همونجا پا روی حق تکوینی اگر معنی داشته باشه گذاشتید، یا حق تکوینی که خود خدای تعالی است اون رو نادیده گرفتید. لذا شما بایستی همه حقوق رو رعایت کنید، حقوق شرعی رو، تا بتونید به اون حق تکوینی برسید که حقیقتا.
وقتی ما به نجف رفتیم آقای قاضی فرمودند پدر شما به ما خیلی نزدیک بود. ما برای همدیگر غذا می بردیم و لباس همدیگر را می شستیم. حالا آن حق بر گردن من باقی است. تا شما در نجف هستید غذای ظهرتان بر عهده من است. بعدم از منزل چند تا نون خود آبگوشت برام آوردن. بعدم گفتن لباس بده باید بشورم. اصرار داشتن لباست بشورم. این البته ما در روایات داریم، از جمله حق مؤمن بر مؤمن هست، مفصل هم هست. مرحوم شیخ انصاری هم یک مقدار در مکاسب اینو توضیح میده که مؤمن بر مؤمن 30 و چند حق داره و این ساقط نمیشه یا انجام بده یا اون عفو کن. اگر که بوی خدا رو یه جا حس می‌کردن با کسی رفیق می‌شدن، چون رفیق اسم خداست، این رو مظهر خدا می‌دیدن، حاضر بودن که جان بدن برای این فرد. از شاگردان دیگریشون که البته آخر عمر به ایشان میرسه در دوره نوجوانی، همین آیت الله اسدالکریم کشمیری بود. فرمودن که به قدر آقای قاضی به من علاقه پیدا کرده بودن، یه مرتبه ایشون تو منزلشون یه خرمایی تعارف میکردن به افراد. من اون خرما رو نمیخواستم. فرمودن چه خرمایی؟ من اسمشم یادم نیست. گفتم من نمیخورم این خرما رو. من گفتم چی خرما آخه میخوری تو؟ گفتم من فلان خرما رو خیلی دوست دارم. گفتن آمدم منزلی وقتم در خانه در میزنن، آمدن به آقای قاضی است. گفتن که دامن تا اسدالکریم بگیر. گرفتم دیدم این دوتا جیب پیراهن عربی بلندی که پوشیده بودن، تابستان بود، گرم بود هوا. گفت پر از اون خرمایی کردن که من دوست داشتم. فرمودن بگیر اینا رو تو دامنت بریز. اگر که یک کسی رو اهل تشخیص میدادن که واقعا اهل این معنا هست، مرحوم آیت الله نجابت هم میفرمودن که این آقایون حتی برن دنبال این فرد و کفشش رو هم جفت بکنن که جلوی پاش کفشداری اون رو بکنن. پرهیزکاران صاحبان فضیلتند در این جهان، دلهاشان اندوهگین است و مردم از گزندشان ایمن. تنهاشان نزار، نیازهاشان اندک و پارسا به جام تن. دنیا آنان را خواست و آنان دنیا را نطلبیدند. اسیرشان کرد و به بهای جان خود را از بند آن خریدند. الهی به مستان میخانه در آفرینان دیوانه به دردی کشه لجه کبریا که آمد به شأنش فرود انما الهی به آنان که در تو گمند نهان از دل و دیده مردمند به دری که عرش است او را صدر به ساقی کوثر به شاه نجف خدایا به جان خراباتی ها که از این